جام حسن‌پور جامی هست که متعلق به 3200 سال پیش هست که توی تپه حسن‌پور پیدا شده، نزدیکی شهر نقده توی استان آذربایجان غربی. ما سعی کردیم تصویر این جام رو به صورت مسطح روی این دیوار نقاشی کنیم تا در واقع بازدیدکننده ها به راحتی بتونن نقوش این جام رو ببینن. قسمت بالای این جام تصویر 3 تا خدا رو داریم: خدای هوا، خدای زمین به خاطر شاخهای گاوی که هست و خدای خورشید. توی این بخش خدای هوا رو می‌بینیم که سوار بر گاوی هست که از دهن این گاو رودی جاری میشه. توی این بخش کاهنی رو می‌بینیم که 2 تا سرباز پشت سر این کاهن هستن و در واقع گوسفندهایی رو میارن که برای این خدا و گاوی که به همراهش هست قربانی کنن تا که نیروی این گاو بیشتر بشه و آب بیشتری از این رود جاری بشه. این تصویر در واقع مرتبط با تصویر پایینش هست که اینجا نبرد پهلوان سپربدستی رو می‌بینیم با هیولایی که روی یک صندلی سنگی نشسته و پشت سر این صندلی یک اژدهای 3 سر 3 روزه 6 چشم رو می‌بینیم که در واقع بنا به قربانی که توسط این کاهن و سربازها صورت میگیره، نیروی این گاو بیشتر میشه و جذر و مد بیشتری از این نهر یا رود جاری میشه تا که این هیولا از بین بره. توی این بخش این قسمت در واقع این شی رو معبد مینامن، بنا به تعبیر این رو معبد مینامن و اینجا فردی رو میبینیم که روی صندلی نشسته و پایه های صندلی با پایه های معبد مشابه هست. به همین دلیل میگن که ممکنه این فرد کاهن همین معبد باشه. توی این بخش میبینیم که مادری که تازه نوزادی رو به دنیا آورده و شیئی که دست این کاهن هست یک شیء نوک‌تیز هست که در واقع میگن که داس یا تبری هست که عمل زایمان سزارین این نوزاد توسط این کاهن صورت گرفت و این بخش به تعبیری میگن که پدر همین نوزاد هستش که جامی رو به این معبد میبره تا که نظرشون ادا بشه. قطعا شنیدین که وقتی نوزادی به دنیا میاد سنجاقی رو به قنداق نوزاد بس میکنن و اگه شما 2 طرف این تصویر رو به هم بچسبونید و به حالت مدور تجسم کنید می‌بینیم که پشت سر این صحنه تولد ما صحنه مرگ دیو آلد رو داریم که در واقع میگن همون سنجاقی که بس میشد به قنداق که این دیو آلد رو دور نگه داره و اینجا 3 تا شمشیر رو می‌بینیم که نمادی از همین سنجاق ها هست، اشیاء فلزی نوک‌تیزی که حالا متعلق به پدر و مادر فرزند هست. این قسمت الهه باروری رو می‌بینیم به همراه قوچی که نماد باروری هست. پرده‌ای که دست الهه می‌بینیم در واقع خطوطی که روی پرده هست نماد کرتبندی‌های زمین‌های زراعتی هستش. به همین دلیل این الهه رو الهه باروری می‌نامیم. اینجا سربازی رو داریم که تیر و کمان به دست وایستاده و به حالت اقتداری که داره. بعدها می‌بینیم که تصویر سربازهای مادها هم به همین شکل است و حالت ایستادنشون مشابه هست. اینجا عقابی رو می‌بینیم که بخشی از سر این عقاب سر انسان هست و باز این رو توی اسطوره‌ها نماد باروری می‌دونن. توی این بخش سربازی رو می‌بینیم که سوار بر شیری هست که در دست سرباز، دست چپ سرباز آینه‌ای رو می‌بینیم که در واقع گفته میشه این سرباز توسط این آینه سعی می‌کنه که نورها و الطاف خدای خورشید رو به روی این جهان منعکس کنه. یعنی که انسانی که به دنیا میاد از همون لحظه بدو تولدش با اتفاقای زیادی مواجه میشه که ممکنه تمامی این اتفاقات مراحل زندگی همون نوزاد باشه. تعبیرها مختلف هست. ببخشید اینا فرمودین میتونه نماد گیلگمش باشه؟ بله.